بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جانی شارجه، خدمت شما عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه مسلم از راه دور در خدمت شما هستم. تلاوت امروز به حول و قوه الهی آیه 111 از سوره نحل خواهد. با هم گوش جان می‌سپاریم به تلاوت این آیه و بعدش می‌پردازیم به احکام تجویدی این آیه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. بله، آیه 111 از سوره نحل. یوم تأتی مد تبعیض، کل نفس باز مد تبعیض، نفس تجادل، تنوین بعدش تای دو نقطه، اخفای حقیقی. تجادل مد تبعیض، عن نفسها، نون ساکن بعدش نون ادغام با غنه، و توفى كل نفس ما عملت، تنوین بعدش میم ادغام با غنه، عملت تا صفت همز داره، و هم لا یظلمون، میم ساکن بهش لام اظهار شفوی. لا یظلمون، ضاد از حروف استعلا غلیظ تلفظ میشه. لا یظلمون، مد عارض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 111 از سوره نحل. اما آیه 112 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. بله، آیه 112 از سوره نحل. و ضرب الله، ضاد از حروف استعلا، ضاد اینجا میگیم ضاد نمیگیم زاد. خیلی از ما میگیم ضربه، ما ضربه نداریم، ضرب، ضاد اینجا ضاد هست، مثل ضاد ولا ضالین، نمیگیم ولا زالین. خیلی از ما میگیم ولا زالین، اینجا ضای نیست، چون اگر بگیم ولا زالین ضای تاییست، نه ضاد هست، نه ضاد صادی. اینجا ضرب، ضاد از کنار زبان و با چسبیدن به دندانهای آسیاب بالا تلفظ میشه، ولی ضاد از نوک دندان و با چسبیدن به دندانهای آسیاب بالا تلفظ میشه. ظالم میگیم ظالم میگیم ظالم، و اینجا ظالم هم باز نمیگیم، زای تلفظ نمیکنیم، ظالم. پس اینجا ضرب، یعنی کناره زبان با چسبیدن به دندان آسیاب بالا. ضاد از حروف استعلاست و را حکمش استعلاست چون فتحه داره، و لفظ جلالم باز مفخم هست چون قبلش فتحه اومده. مثلا قریة، تنوین بهش قاف اخفای حقیقی، قاف از حروف استعلاست و را ساکن قبلش فتحه اومده حکمش استعلاست. قریة کانت، تنوین بعدش کاف اخفای حقیقی، کانت تا صفت همز داره. آمنة مطمئنه، آمنه مد بدل هست به مقدار 2 حرکت کشیده میشه، تنوین بعدش میم ادغام با غنه، مطمئنة یأتیها. تا گفتیم از حروف استعلاز و اینجا قلقله میخواد.
و تنوین بعدش یا ادغام با غنه، یأتیها رزقها، رزقها، قاف از حروف استعلا است، رزقها، رغدا من کل مکان، رغدا من کل مکان، را حکمش استعلا چون فتحه داره، غین از حروف استعلا است، تنوین بعدش میم ادغام با غنه، من کل نون ساکنش کاف اخفای حقیقی، من کل مکان فکفرت، تنوین بهش اخفای حقیقی، فکفرت، را حکمش استعلا چون فتحه داره، تا صفت همز داره، بانعم الله، بانعم الله، نون ساکنش عین اظهار حلقی، لفظ جلال ترقیق هست، نازک تلفظ میشه، قبلش کسره اومده، فأذاقها الله، فأذاقها الله، نمیگیم فأذا، فأذا، چون ذال از حروف ترقیق هست. لفظ جلاله مفخم هست، لباس الجوع الف لام قمری و الخوف الف لام قمری، و خا از حروف اصطلاح هست، مفخم هست، بما کانوا مد طبیعی است، یصنعون، صاد باز از حروف استعلا است و یصنعون مد عرض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 112 از سوره نحل. اما آیه 113 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. بله، آیه 113 از سوره نحل. ولقد، قاف از حروف استعلاء و دال قلقله میخواد، جاءهم رسول منهم، جاءهم مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد میخواد، میم ساکنش را اظهار شفوی، را حکمش استعلاء چون فتحه داره، تنوین بعدش میم ادغام با غنه، منهم فکذبوه، نون ساکنش های دو چشم اظهار حلقی، میم ساکن بعدش فا اظهار شفوی، فکذبوه های ضمیر مد، اینجا های ضمیر نیست، فکذبوه فاخذهم خا از حروف استعلاء است، فاخذهم العذاب الف لام قمری است، و هم ظالمون، میم ساکن باشه وا اظهار شفوی، ظالمون، ظال از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه و الف هم تابع ظا غلیظ تلفظ، میگیم ظا نمیگیم ظالمون، ظالمون مد عرض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 113 از سوره نحل. اما آیه 114 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، فکلوا مما رزقکم الله حلالا طیبا واشکروا نعمت الله ان کنتم ایاه تعبدون. بله، آیه 114 از سوره نحل، فکلوا مد تبعیض، میم مشدد 2 حرکت غنه میدیم، رزقکم الله، را حکمش استعلاء چون فتحه داره، قاف هم از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه، لفظ جلاله مفخم هست چون قبل ضمه اومده، حلالا طیبا، تنوین بعدش تا اخفای حقیقی و تا از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه، طیبا واشکروا، تنوین بعدش واو ادغام با غنه، واشکروا نعمت الله، واشکروا نعمت الله، لفظ جلاله مفخم هست و را اینجا حکمش استعلاء چون ضمه داره، نعمت الله لفظ جلاله گفتیم مفخم هست چون قبلش فتحه اومده، ان کنتم نون ساکنش کاف اخفای حقیقی و نون ساکنش تای دو نقطه باز اخفای حقیقی و میم ساکنش همزه اظهار شفوی، ایاه تعبدون مد عارض للسکون، تعبدون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 114 از سوره نحل.
اما آیه 115 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحیم. بله، آیه 115 از سوره نحل. انما نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. حرم را حکمش اصطلاح چون فتحه داره. علیکم المیتة الف لام قمری است. و الدم الف لام شمسی. و لحم الخنزیر الف لام قمری. خا از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. خنزیری. نون ساکن به زای اخفای حقیقی. الخنزیری. و ما اوهل مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد بخود. لغیر الله لفظ جلوه ترقیق است چون قبلش کسری اومده. بهی های ضمیر مد صله صغری است. اگر توقف کردیم میگیم به با سکونی ها، دیگه مد صله صغری نمیشه. ولی اگر بخوایم عبور بکنیم میشه مد صله صغری. فمن اضطر ضاد و تا هر دو از حروف استعلاء هستن. را حکمش استعلاء چون فتحه داره. غیر غین از حروف استعلاء و را هم حکمش استعلاء چون فتحه داره. باغی ولا غین از حروف استعلاء تنوین بعد شواو ادغام با غنه. ولا عاد فإن الله تنوین بعدش فا اخفای حقیقی. فإن الله نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. لفظ جلاله مفخم هست چون قبلش فتحه اومده. غفور الرحیم غین از حروف استعلاء و را هم حکمش استعلاء چون تنوین رفع روشه و را هم حکمش استعلاء چون فتحه داره. تنوین بعدش را. غفور الرحیم ادغام بدون غنه. رحیم مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 115 از سوره نحل. اما آیه 116 هم از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. بله، آیه 116 از سوره نحل. ولا تقولوا قاف از حروف استعلاء است. لما تصف صاد از حروف استعلاء است. ألسنتكم الكذب مد طبیعی است. الكذب الف لام قمری. هذا حلال وهذا حرام لتفتروا. حلال و تنوین بعدش واو ادغام با غنه. و هذا حرام لتفتروا را اینجا حکمش استعلاء چون فتحه داره و الف هم تابع را غلیظ تلفظ میشه. تنوین بعدش لام ادغام بدون غنه. لتفتروا را حکمش استعلاء چون ضمه داره. علی الله الكذب. علی الله الكذب لفظ جلاله مفخم است چون قبلش فتحه اومده. علی الله الكذب الف لام قمری. اینجا اگر توقف کردیم با قلقله میخواد میگیم علی الله الكذب. علی الله الكذب. اینجا با قلقله میخواد اگر ساکنش کردیم و توقف کردیم. اگر عبور کردیم مد طبیعی میشه. علی الله الكذب. ان الذين نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. یفترون را حکمش استعلاء چون ضمه داره. علی الله الكذب لفظ جلاله مفخم است چون قبلش فتحه اومده. الكذب الف لام قمری. لا یفلحون مد عارض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 116 از سوره نحل. اما آیه 117 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم
متاع قلیل ولهم عذاب علیم. بله، آیه 117 از سوره نحل. متاع قلیل ولهم، عین اینجا معذرت میخوام، تنوین بعدش قاف، تنوین بعدش قاف، اخفای حقیقی. قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه، تنوین بعدش واو ادغام با غنه. قلیل و لهم عذاب، میم ساکنش عین اظهار شفوی. عذاب علیم، تنوین بعدش همزه اظهار حلقی. عذاب علیم، حکمش اینجا گفتیم اظهار حلقی است. عذاب علیم، اظهار حلقی. علیم مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 117 از سوره نحل. و با این حکم رسیدیم به پایان این برنامه. امید است این درس اینجا مورد توجه و استفاده همه شما عزیزان قرار گرفته باشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر، همه شما عزیزان رو به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.